اولین چیزی که در منی حادثه عاشورا انسان میگرنه حفاظت شخصی ابا عبدالله علیه السلام منی زندگیش میگرنه. طرف جان خو کس حفاظت میکنه، جان خو تا حد که خون رایگان نره و به هدر نره، اونجا امام حسین علیه السلام حفاظت خونه. وقتی که والی گورنر یعنی والی و گورنر مدینه شیره ولید میخواه شیره کدی جوانان بنی هاشم که استموره مگه ما درونی محل مرم اگر آواز دادم بس باین حمله کنین نیلین که ما دمنی محل که است کشته شون. امام حسین علیه السلام اینو نمیخواست، حفاظت از خود که است مکد. یک لذا در کرایسیس ها لیدرها باید جان خود اول باید حفظ کنه، نه اینکه بعضی هم میگه که جان خود بیدی قربان کنه. درسته باید در صحنه حاضر باشه، درسته که باید در روبروی از کارزار باید موجود باشه، لیکن در جایی که در ترور منشیره، در از تارگت منشیره و خونش رایگاه در موره، اونجا باید هر لیدر باید از خود محافظت کنه. مردم ذمہدار است، مردم تکلیفش است که لیدرای خود است مین لیدرایی که از او بعد امیدهای از او وابسته است، اونجا از او باید محافظت کنه. یک. دو، امام حسین علیه السلام در منی از ایران گزارشگری اطلاعاتی را که است برای خود سیستمش جور کرده بود. زوریه مای محمد حنفیه را مورد الزام تیراو میده و مورد تهمت قرار میده که محمد حنفیه که امام حسین بیرارشی بود چرا نرفت، در حالی که محمد حنفیه را اشته بود در مدینه که خبرهای مهم را باید دزمه در سرزمین کربلا و اگر ما در کوفه رسیدم دزمه که تو باید بدی. یک مأمور اطلاعاتی امام حسین علیه السلام محمد حنفیه بود. امام حسین علیه السلام دید که در مکه درو یزید افرادها و جاسوسا را معین کرده که در بین خانه کعبه در بین حرم خداوند متعال ایره به شهادت برسندن و از بین ببره و تحریک شمیجی که در نطفه خفه شونه. امام حسین علیه السلام حج خود تبدیل منه به عمره و از بعد تحریک خود پیش موره تاکید دمنی حریم خداوند متعال که یک خو او را باید امو حرمت چی حفظ کنه و دومی که از ترور شخصی و سازش خود بچاو کنه که تاکه تحریک از بین نره. لذا در معاشره از مو سوسایتی از مو سازش ها کست موشه، سازش ها موشه، مو باید بچاو کنیم خود سازش ها. لیدر باید ملت خوره قوم خوره از سازش ها بچاو کنه. باز امام نه فقط محمد حنفیه را اشت که او اطلاعات کست برایش رایی کنه، اطلاعات جماوری هم مکد امام حسین علیه السلام در رای کربلا و مکه کی بود، در مدینه بود، هر کسی که کوفه میامد در قافله روبرو میشد امام حسین علیه السلام کچی ملاقات میکرد که تا اشی اطلاعات کسب کنه. مورفت رایی میکرد، عباس علمدار رایی میکرد، علی اکبر رایی میکرد، خودش ملاقات میکرد که در کوفه چی خبر است. در امزی رای کوفه خبر شهادت مسلم ابن عقیل خبر مشنه. این یک اطلاعات. لذت درسی که مو نیاز داریم این پروگرام های خو مو از ارد گرد خو باید اطلاعات کسب کنیم، مو از شرایط و اوضاع معاشی خو باید خبر شونیم، تب جا که مو میتونیم کرایسیس ها را، بحران ها را، مشکلات را تبدیل کنیم به یک فرصت و یک مواقع بسیار خوب و یک اپورتونیتی بسیار مفید. نکته پروگرامینگ چی بود؟ اگر میگنید یزید درو اصلا رایمونه در گو جای دیگه تجارت درو که استمونه مصادره میکرد، اونها را میگرفت دمیرا ریش حمله میکرد، ترسم نداشت. معنی رسول خدا کی کفار مکه را که دید درو تجارت مونه حمله کرد که از این پول و از این پیسه درو که است اینا در خلاف دین درو کار میگرند. امام حسین در راه دید که یزید درو اسلحه را اکسچنج مونه درو، تبادله مونه درو، تجارت مونه درو، اون افرادهایش که گرفت اموالش مصادره کرد و استمان کرد. کتا عزیزانی من برادرانی من یکی از پروگرام های ابو عبدالله علیه السلام یکی از تکتیک هایشی که هر کدامش گفتم اینا برایشی آدم مختلف مجالس ها که سمیت نکنه جذب نیرو کرد. این بسیار نکته مهم است برای یک گروه، این بسیار مهم است برای یک پارتی، حتی یک سیاسی پارتی بگر، یک فرهنگی گروه بگر، بسیار ضروریه که جذب انسان ها را جذب کنه طرف کو، نه انسان ها را طرد کنه از خود کو، نه انسان ها را دست خو بیده، انسان ها را جذب کنه. متاسفانه منی کوئٹه بگر دیگه جاها بگر افرادهای مذهبی از خاطر بد اخلاقی های خو بعضیش البته، از خاطر بعضی بے برنامه‌ریزی های خو، از خاطر بعضی بهانه‌گیری ها نه خوچی کسی علمی ده کارهای دینه دیگه هم کسی دل سرد مونه، دور مونه از خود خو. یک سیاسی پارتی باید هر 2 ماه 3 ماه یونت سازی کنه،
هر دو سیما باید توق کنه که جوانها رو طرف خود جذب کنه یا جوانها رو از طرف خود طرد کنه. نقصان و خامی‌ها رو و او ضعف‌ها رو باید نگاه کنه که بابا ما چی ضعف داشتیم که فلان نفر که گیرد از ما مانند پروانه داره و چکر مخورد علی او نفرت من از ما داره دو میز نمرد داره. امام حسین علیه السلام نیرو جذب میکرد و از تمام کده زیاد دمنه تحریک کربلا در روز عاشورا انسان توق منه که آرایش اردوگاه دمنه فارسی مگه یعنی امو 100 نفر فوج خو 72 نفر فوج خو هر چقدر که تعداد چی بوده بعضی 120 گفته اونمور یک بسیار زبردست نظم داشتک. اول اصحاب بود، بعض کسته جوانان بنی هاشم بود، بعض خیمه ها بود، بعض از او بعد کسته پس پشت خندق کندک. یک نظم کسته انسان میگرنه. فوج خور کسته آرایش میده، فوج خور کسته منش نظم میده. در وسط هم کماندر سادمون علم بسیار بلند دست امام حضرت عباس علمدار کسته میده. لذا من یک گروه، من یک ملت، من یک لیدری که او خصوصیاتی که باید داشته باشه، من پروگرامایشی باید شامل باشه، اون نظم است از من، اون دیسیپلینه. مثلا یک انتخابات میشه، الیکشن میشه، این نه که برای ایجنت های از خود کو برای افراد های از خود کو تو 4 بجه که نان ببر مخالفین تو اینا برد برای امزو کدی مخالفین تو ایجنت های مخالفین خو کس نان بخور. بارها انسان خو گوش نمیشه دیگه. تو چی افراد ها رو باید انتخاب کنی که مردم رو اونجا جذب کنه و اوت طرف است تو بیره. این منه مذهبی ها این چیز نیست. منه سیاسی مذهبی پارتی ها این چیز نیست. در حالی که کربلا ما شما رو تحریک شی مور نشون میده که بایی اولین چیز دیسیپلین است. این نمیشه که جنرال سکرتری یک بیان بیده، مثال کے طور پر صدر یک بیان بیده، خزانچیش یک بیان بیده، افراد های تاش یک بیان بیده. منی اخبار در هر پهلوی یک پارتی که است نظم نیاز داره، دیسیپلین نیاز داره. ابا عبدالله علیه السلام مود سرزمینی کربلا میگن یا رایش داشته، پور از مدینه که رایش تا سرزمینی کربلا کارشی تمام شی دیسیپلین داشت، آر نظم داشته کسته.